از اونجایی که این دختر خیلی زیباست، مادرشون رو زشت میکنه تا پسرها رو ازش دور نگه داره و حتی از این دختر برای کسب درآمد خودش استفاده میکنه. آیا این دختر میتونه از شر همچین مادری خودش رو نجات بده؟ تو ادامه ویدیو اسپویلر هستش، پس مواظب باشید. سال 2015 لیسی یکی از همسایه‌ها زنگ زده به شماره 911 برای یک موضوع اورژانسی. اون متوجه شده که همسایه‌شون دیدی به همراه دخترش غیبشون زده. ولی قبل از غیبتش اون چند تا عکس مزخرف و ناراحت کننده تو فیسبوکش پست کرده بوده. توی همون زمان مادر لیسی یعنی مل میره توی خونه دیدی ببینه که چه خبره. پلیس هم میرن داخل و جسد دیدی رو اونجا پیدا میکنن و متوجه میشن که اون تا دسته چاقو خورده بوده و مرده. پلیس ها مسئله رو با میل و مادرش در میون میذارن. میل و دخترش لیسی خیلی نگران دختر دیدی یعنی جیپسی هستن. برمیگردیم به 7 سال قبل. دیدی با دخترش جیپسی از طوفانی که توی سال 2005 رخ داده فرار کردن و اومدن به این محله جدید. یه روز که اونا برای مصاحبه تلویزیونی رفته بودن، دیدی مادر جیپسی توی مصاحبه میگه که گرفتن این خونه مثل این بوده که رویاهاش محقق شده. چند وقت بعد دیدی داشته موهای گیپسی رو میتراشیده و یه داروهایی رو درست میکرده و این داروها رو از طریق شکمش با یه لوله به خوردش میداده. بعد از اون دخترش رو میبره میخوابونه و براش لالایی میخونه. اون رو به ماشینش وصل میکنه تا خوابش ببره. بعد از این جیپسی خوابش میبره، یه قرصی برمیداره خودش هم میخوره تا بخوابه. روز بعد اونها یه مهمون ناخونده دارن به اسم لیسی. اون دوست داره که با جیپسی بیشتر آشنا بشه. دیدی بهش اجازه میده که بره به دیدن جیپسی. پس لیسی با جیپسی خیلی صمیمی میشه و اونها همدیگر رو آرایش میکنن. به حال صحبت کردن با همدیگه هستن که جیپسی راجبه این میگه که چطوری نحوه راه رفتنش و باباش قبل از اینکه ویلچر نشین بشه مسخره میکرده. توی همین بین دیدی مادر جیپسی به تمام حرفاشون گوش میکرده. و بعد از اینکه لیسی میره مطمئن میشه که جیپسی تمام آرایشش رو پاک کنه. روز بعد تصمیم میگیرن برن و همسایه جدید رو ببینن. اون اول میرن پیش لیسی و دوست پسرش. بعد از اون دیدی میره پیش مادر لیسی یعنی مل. مل به همراه دوستش مشغول صحبت کردنن. اون برای مل و رفیقش شلی تعریف میکنه که چقدر بزرگ کردن جیپسی با این همه بیماری که داشته براش سخت بوده. اون هم انگیزه مادرانش رو تشویق میکنن و بهش میگن باریکلا که تونستی همچین دختری رو بزرگ کنی با همچین شرایطی. از اون طرف بچه ها دارن به جیپسی نوشابه تعارف میکنن که دیدی میاد و میگه که دخترش به شکر حساسیت داره و با همدیگه از اونجا میرن. نمیدونم شما هم دارین وایب فیلم پسر حبابی رو میگیرید یا نه. روز بعد دیدی دخترش رو میبره فروشگاه و دختره گردمند آبی رو میبینه. اون به مامانش میگه که اونو براش بخره، ولی مامانش اول همه جا رو چک میکنه و وقتی که میبینه کسی نگاهش نمیکنه اون رو میدزده. اما بعدش دیدی متوجه میشه که همسایه‌شون مل داشته نگاهش میکرده. بعد از اون دیدی برای توضیح کاری که کرده میره پیش مل، ولی مل نادیدش میگیره. اون که میخواد مشکل رو با مل حل کنه یه مهمونی راه میندازه و همه رو دعوت میکنه. توی همین فاصله که دیدی رفته برای دعوت همسایه‌ها، جیپسی توی لپتاپ مامانش داشته بوس دختر پسرا رو میدیده. میخوام این دختر رو پیشنهاد کنم به جای اینکه همچین عکسای ببینی برو کانال پارسیتیوب فیلمای هر شب ما رو ببین، سابسکرایب هم کن که از دستشون ندی. اون مشغول دیدن ویدیوهاست که یهو مامانش سر میرسه. جیپسی هم تاریخچه لپتاپو خیلی سریع پاک میکنه. چند وقت بعد مهمونی شروع میشه و همه دارن خوش میگذرونن. دیدی هم با همه گرم گرفته تا اینکه جیپسی تصمیم میگیره که یه تیکه کیک بخوره. یهو دیدی میبینه که اون یه گاز از کیک زده، سریع میره سمتش و آمپول ضد حساسیت بهش تزریق میکنه. و بعد از اون دوتایی با هم دیگه میرن بیمارستان. همه متوجه میشن که دیدی چقدر برای بزرگ کردن این دختره سختی کشیده. آره واقعا خیلی. اما داستان از اونجای جالب میشه که توی بیمارستان دکترها دارن به مادر جیپسی میگن که جیپسی هیچ حساسیتی به شکر نداره، که اتفاقا این رو جیپسی هم میشنوه. وقتی که جیپسی رو مرخص میکنن جلوی بیمارستان، دیدی مل رو میبینه و دو نفری با هم دیگه صحبت میکنن. مل کیف پولش رو بهش میده و بهش میگه که توی مهمونی جا گذاشتی و اون به دیدی میگه که من تو رو درکت میکنم و میفهمم که چه گذشته سختی داشتی. اونم بهش میگه که منم گذشته سختی داشتم و بعدش همدیگه رو بغل میکنن. وقتی میرسن خونه دیدی دوباره دستگاه رو میذاره روی صورت جیپسی تا بخوابه. بعد از اون دیدی یه چک رو میگیره دستش که به اسم کلادی بلانچارت هستش که فکر میکنم احتمالاً اسم اصلیشه. بعد از اینکه کاراش تمام میشه میره تا پیش جیپسی بخوابه. نیمه های شب هستش که جیپسی از خواب بیدار میشه. اون ماسکش رو ور میداره و در کمال تعجب متوجه میشه که میتونه روی پاهاش به راحتی بیسته. از اونجایی که میدونه که به شکر حساسیت نداره، میره آشپزخونه تا تست کنه ببینه به شکر حساسیت داره یا نه. پس کلی چیزای شکری مثل کیک و این چیزا رو میخوره. و بعد از اون میره میخوابه. چند وقت بعد جیپسی همش چیزایی میخوره که پر از قنده که باعث میشه که دندوناش درد بگیره. اما این رو به مادرش نمیگه. ولی یه روز اتفاقی مادرش داشته به صورتش دست میزده که متوجه میشه که اون دردش میاد. پس میفهمه که دندون جیپسی مشکل داره. برای همین اون رو میبردش دکتر دندون پزشک. اسم دکترش چندراست. دکتر اون رو معاینه میکنه و میگه که اون نیاز به وقت معالجه برای دندونش داره. توی همین بین دیدی که یه فرصت گیر میاره نسخه پزشکی دکتر رو میدوزه.
از اونجایی که این دکتره به جیپسی و وضعیتش مشکوک شده، راجع به تاریخچه مصرف داروهاش از دیدی میپرسه. بعد دیدی بهش میگه که توی اون طوفانه گمشون کردم. آره ارواح عمد. قبل از اینکه دکتر چیزای بیشتری بپرسه، اونا از اونجا میرن. بعد از اون دکتر چند رو از یکی از همکاراش میپرسه که چطور میتونه به پرونده داروهای این دختره دسترسی داشته باشه، که دکتر جوابی نداره بهش بده. بعد از اون دیدی داخل نسخه پزشک سری داروها رو مینویسه و میره داروخونه کلی دارو میخره. چند وقت بعد از اونجایی که دندونهای جیپسی درمان نشده، وقتی که داره مسواک میزنه دندونش رو با کلی درد میکنه. بعد از اون چون که شرایط دندونهای جیپسی داره خیلی بدتر میشه، مادرش همینجوری داروهای جدید میریزه تو حلقوم این بچه. یه روز که جیپسی رفته پیش دوستاش، اونا متوجه دندون جیپسی میشن و جیپسی توضیح میده که شبا قایمکی چیزای شکردار میخورده. از اون طرف این دکتر چندرا که خیلی آدم با وجدانی هم هستش، دنبال تاریخچه پزشکی جیپسی میگرده و اون یه چیزایی متوجه میشه. برای همین زنگ میزنه به اداره حمایت از حقوق نوجوانان و اونا هم یه مأمور میفرستن دم خونه دیدی. اسم اون بازرس آلیسون هستش. وقتی که اون داشته به سمت خونه دیدی میرفته، دیدی متوجه اون زن میشه و کلی قرص میچکونه تو دهن جیپسی. اون میخواد با این قرصا یه جوری جلوه بده که جیپسی مریضه. پس زمانی که آلیسون با جیپسی مصاحبه میکرده، میفهمه که جیپسی گیج میزنه و حرفای مادره رو تایید میکنه و از اونجا میره. چند وقت بعد جیپسی بیشتر دندوناشو از دست داده و گریه میکنه. اون به مادرش میگه که نمیخواد به مراسم بچه برتر سال بره. اما دیدی با شنیدن این حرفش عصبانی میشه و میگه تو باید به اون مراسم بری. توی مراسم جیپسی به عنوان بچه برتر انتخاب میشه و یه چک 5000 دلاری میگیره. چند وقت بعد دکتر چندرا که خیلی سیریشه، البته واقعا دمش گرم، زنگ میزنه و میگه میخواد برای دندونای دختره قرار ملاقات تنظیم کنه. علی‌رغم مخالفت‌های دیدی، اونا به دندون پزشکی میرن. وقتی که دکتر تنها با جیپسی حرف میزده، بهش میگه که من میدونم که تو به شکر حساسیت نداری و اون بهش میگه که بیا و نوشابه بخور. اما دختره احمق به خاطر احترام مادرش جلوی دکتر نوشیدنی نمیخوره. بعد از اون دیدی میاد توی اتاق دکتر و دکتر سری نوشابه رو از اونجا برمی‌داره. میریم به زمان حال. پلیس هنوز دارن به دنبال سرنخ میگردن برای مرگ دیدی. لیسی به پلیس میگه که جیپسی حتی اکانت برای پیدا کردن دوست توی فیسبوک داشته. اون بهشون میگه که اون حتی دوست پسرم داشته. خب برگردیم دوباره به زمان گذشته. مادر جیپسی مشغول شمردن پولایی هستش که مردم برای حمایت از کودکان سرطانی بهشون هدیه میدن. جیپسی در حال پوشیدن لباسهای فانتزی برای مراسمی هستش. پس اون به همراه مادرش میرن به اون مراسم. اونجا سن جیپسی رو از مادرش میپرسن که دیدی بهشون میگه که دخترش سال 1997 به دنیا اومده. جیپسی از این حرف مادرش خیلی گیج میشه، چون که تا الان فکر میکرد که توی سال 1993 به دنیا آمده. توی مراسم یکی از همسایه‌ها راست میاد و از دیدی درخواست دوستی میکنه. جیپسی هم از اون طرف با اسکات آشنا میشه. اون دو نفر در مورد فیلم مورد علاقه شون از مارول صحبت میکنن. یهو جیپسی ماشینی که توی فیلم بازگشت به آینده استفاده میشده رو میبینه. اسکات که میبینه از این ماشین خوشش اومده، اون رو میبره پیش اون ماشین و میذارتش داخل اون ماشین. اون دوتا با هم دیگه کلی خوش میگذرونن. اما خوشگذرونیشون خیلی سریع تموم میشه، چون که دیدی اونجا سر میرسه و اون رو برمیگردونه به خونه. ولی قبل از اینکه بخوان سوار ماشینشون بشن، راس میاد و به دیدی میگه که منم پسرم قبل از اینکه بمیره روی ویلچر بوده. بعد از اون توی خونه جیپسی بدونه که به مادرش بگه یه اکانت فیسبوک میسازه تا بتونه با اسکات دوست بشه. ولی اون برای پر کردن فرم فیسبوک نمیدونه سال تولدش رو باید چه سالی بزنه. پس با چک کردن یه سری اسناد میفهمه که اون سال 1991 به دنیا اومده و الان 19 سالشه. برای همون اون از دست مادرش و دروغاش خیلی عصبانی میشه. سر هم یه کمی پول از مادرش میدوزه و یه تلفن برای خودش خریداری میکنه تا بتونه از طریق این تلفن با اسکات در تماس باشه. از اون طرف راست به دیدی زنگ میزنه و دیدی از اون میپرسه که شماره من رو از کی گرفتی. پس اونا چند وقتی با هم دیگه در تماسن، تا جایی که راست به دیدی میگه که هر کمکی برای دخترت بخوای میتونی که روی من حساب کنی. ولی از اونجایی که دیدی دوست نداره هیچ کسی به دخترش نزدیک بشه، رابطهشون به هم میخوره. چند وقت بعد جیپسی با اسکات خیلی دوست شده، تا حدی که به اسکات پیام میده که بی با هم دیگه فرار کنیم. و همینجوری که دارن با هم دیگه پیام رد و بدل میکنن، داشته میخندیده. لیسی که اونو میبیندش میاد و ازش میپرسه که چه خبره، خوشحالی؟ و جیپسی هم همه چیزو براش تعریف میکنه و حتی راجع به اکانت فیسبوکش بهش توضیح میده. همون شبش اسکات به جیپسی پیام میده و میگه که توی بیمارستانه، چون این مشکل اورژانسی براش پیش اومده. پس جیپسی یه کلاهگیز قرمز میذاره روی سرش و میره به بیمارستان. وقتی که اسکات جیپسی رو میبینه خیلی تعجب کرده، چون که دختره تونسته روی پاهاش به راحتی وایسه. بعد از اون دوتایی با هم دیگه میرن به خونه اسکات. از اون طرف دیدی نامه از جیپسی پیدا میکنه که نوشته با شاهزاده دلرباش از اونجا فرار کرده. اسکات و جیپسی توی خونه در حال بوسیدن همدیگه هستن که یهو دیدی میاد و به دخترش میگه که خواهش میکنم که برگرد به خونه، چون از وقتی که تو رفتی من به شدت عصبی شدم. دخترش هم قبول میکنه که با مادرش بره. ولی قبل از اینکه از اونجا برن،
دیدی به اسکات میگه که جیپسی فقط 14 سالشه. از خودتو این کارات خجالت بکش. وقتی که میرسن خونه دیدی موهای قرمز جیپسی رو از سرش جدا میکنه و مجبورش میکنه که برگرده روی ویلچر. اینو بعد بهتون بگم که این یه سریال بود که من اومدم یه قسمتشو براتون تعریف کردم و اگه دوست دارید من میتونم ادامهش رو هم براتون در آینده بذارم. پس اگه که پارت دوم رو میخواین حتما توی قسمت کامنت ها پارت دوم رو بنویسید. زمانی که به 20,000 تا بازدید برسیم حتما براتون پارت دوم رو میذارم. ممنون که تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. یه لایک بزنید برای حمایت و یه کامنت هم بذارید. سابسکرایب و دکمه زنگوله فراموش نشه تا ویدیو فردا شب. بای.